تا حالا شده وقتی توی تنهایی و خلوت خودتون هستید احساس کنید که تنها نیستید، احساس کنید با ذهن بقیه آدما مرتبطید، کانکتید، حس میکنید فکر اونها رو از راه دور متوجه میشید، مطمئن هستید این رو خودتون فهمیدید ولی شاید به هر کسی نگید چون همه آدما ممکنه اینو درک نکنن که شما تنها کسی نیستید که به این شبکه از ذهن متصل هستید. پس تو این ویدیو اگر همراه من باشید براتون میگم که شما اشتباه نکردید، واقعا این قضیه درسته، به خاطر اینکه شمایی که اونجا نشستی و این ویدیو بهت پیشنهاد شده چاکرای تاجی داری که یا واقعا باز و اکتیوه یا این چاکرای تاجی میخواد باز بشه و باید یه فکری به حالش بکنی. تو این ویدیو میتونم این مسئله رو برات توضیح بدم. خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم در کانال میس هانز و همونطور که میدونید در یک ویدیوی قبلی که البته کم هم طرفدار نداشت در مورد چاکرای ششم یعنی چاکرای چشم سوم با شما صحبت کردم، در خصوص اینکه کیا میتونن اون رو باز کنن، چطور میشه اون رو باز کرد. اما فقط این یه دونه چاکرا نیست که خیلی مهمه، ما غیر از این چاکرا 6 تا چاکرای دیگه داریم که باید برسیم به خدمتشون، باید اونها رو پاکسازی کنیم، باید ببینیم داستانشون چیه. و بعد از چاکرای چشم سوم چاکرای هفتم ما یعنی چاکرای تاجی واقعا جای مهمیه، به خاطر اینکه اکثر فکرهای ما رو، روحیات ما رو، دیدگاه‌های معنوی ما رو یا این چنل کردن و کانکت شدن با دنیای متافیزیک از همون چاکرای تاجی میاد. اگر چاکرای تاجی شما باز نباشه نه تنها مشکل حافظه دارید، مشکل استفاده از IQ و فکر و ذهن خودتون رو دارید، بلکه نمیتونید بیشتر از خودتون فکر کنید و همیشه به دیگران نگاه میکنید میگید که چقدر فلانی خیلی راحت میتونه با بقیه کانکت شه، چقدر راحت میتونه خلاق باشه، من چرا نمیتونم؟ چون هیچ وقت روی چاکرای تاجیت کار نکردی. کلا این چاکرا نمایانگر آگاهی ما هست، دانش ما هست، فهم ما هست، اینکه چطور میتونیم یک محیطی سازگار بشیم، چطور محیط ها رو درک کنیم و اصلا چطور بتونیم پیشگویی کنیم. منظور از پیشگویی اینه که قبل از هر اتفاقی این نقطه ها رو، این دات ها رو همه رو به هم وصل کنیم تا اینکه بتونیم به یک نتیجه درست برسیم. دیدید بعضی از آدمای اطرافتون بهشون میگن که تو عجب حس ششمی داری، اون آدم چاکرای تاجیش بازه، چون این حس ششم همون آگاهیه که در آن واحد نسبت به محیط و اتفاقات داره و باعث میشه که بتونه پیشگویی کنه، پیش بینی کنه اتفاقات کوچیک و بزرگ رو توی این دنیایی که داریم توی زندگی میکنیم. کارهای مفیدی که میتونه این چاکرای تاجی برای ما انجام بده خیلی خیلی زیاد هستن، ولی مهمترین اونها این هست که شما میتونید راه حل رو در مشکلاتتون پیدا کنید، شما میتونید با یک دنیای برتری یک ارتباط و کانکشنی رو داشته باشید و اصلا میتونید چند قدم جلوتر از خودتون باشید. اما اونایی که چاکرای تاجی بسته‌ای دارن همیشه فکرشون محدود هست، همیشه منزوی هستن، خیلی از دپرشن ها، افسردگی ها، گمراهی ها. اصلا دیدید بعضی از آدما میگن من نه دوست دارم توی خونه باشم نه دوست دارم بیرون باشم، چون ذهنشون به اون تعادل نرسیده، این چاکرا یا باز نشده یا پاکسازی نشده. پس خیلی میتونه عدم تعادل رو توی زندگی به وجود بیاره. بیاید همینجا برای شما چند تا المان رو، چند تا مورد رو بگم که اگر شما همچین حسی دارید یا چاکرای تاجیتون رو خیلی بهش رسیدگی نکردید یا باید برید به سراغ پاکسازی اون، به سراغ باز کردن اون و به سراغ کنترل کردن اون. اولین مسئله ای که با یک چاکرای تاجی که یا پاکسازی نشده یا بسته هست به وجود میاد اینه که فرد مد نظر احساس تنهایی میکنه، احساس انزوای عجیبی داره، حس میکنه همه آدما میخوان براش توطئه کنن، همه آدما بر علیهش هستن، احساس میکنه زندگی که داره مستحق خیلی چیزای بیشتری هست، لایق خیلی چیزای بیشتری هست، ولی خب نتونسته به چیزی که میخواد دست پیدا کنه. همیشه حتی توی میهمانی ها، توی جمع ها، جایی که حتی برای خود اون آدم جشن تولدی گرفتن، میهمانی برگزار کردن، بازم احساس تنهایی میکنه. این یکی از دلایل مهمیه که اگر شما
همچین حسی رو دارید و فکر میکنید که از دنیا جدا موندید، نتونستید با ریتم و جریان زندگی یا با تغییر افعالی که داره الان اتفاق میفته همسو بشید، بدونید شما یکی از اون آدمایی هستید که خیلی احتیاج دارید این ویدیو رو به خصوص تا آخر ببینید. مورد دومی که این روزها خیلی‌ها که به ما پیام میدن، توی واتساپ و تلگرام پیام میدن، برای ما توضیح میدن اینه: تمرکز ندارن و نمیتونن روی یک موضوعی فوکوس کنن. به خصوص اونهایی که، حالا نه اونایی که سنشون پایین هستن، نه، اونایی که باید یک چیزی رو یاد بگیرن، یک امتحان آزمونی رو بدن. خب ما برای اینکه رشد کنیم، برای اینکه مستقل بشیم، برای اینکه توانا بشیم، خیلی از امتحان‌های مختلف رو داریم. چه امتحان‌هایی برای تحصیل هست، چه برای مهارت هست، چه برای هنر و یادگیری هست و خیلی از شما عزیزان که به ما پیام دادید هم همین مسئله رو گفتید. اگر شما جزء افرادی هستید که اصلاً نمیتونید تمرکز کنید، یعنی یک لحظه میایید یک پاراگراف از یک متنی رو مطالعه کنید، همینجا تا همین جای ویدیو، اگر خوب دقت کنید، شما اگر جزء اون آدمایی باشید که نیاز به پاکسازی این چاکرا داشته باشید، اصلاً خوب به حرفای من گوش ندادید. بله، خود شما همش باید ویدیو رو بزنید عقب، ببینید دقیقاً چه چیزایی گفته شد، اصلاً تا اینجا حرفای مهمی گفته شد یا نه باقی مونده. شما جزء آدم‌هایی هستی که چون اصلاً تمرکز نداری، حتما باید روی این پاکسازی کار کنی. مسئله سومی که توی ویدیوهای قبلی هم برای شما گفتم، چیزی هست که ترند خود یوتیوب هم هست، ویدیوهای ASMR هست که باعث آرامش میشه و باعث میشه آدم‌ها خیلی راحت‌تر به خواب برن. نکته سوم اینه: اگر شما چاکرای تاجی داشته باشید که مسدود باشه، به خصوص یعنی اصلاً روش هیچ کار نشده باشه، نه که حالا بخواد پاکسازی بشه یا نیمه باز باشه، شما وضعیت خواب اصلاً خوبی ندارید. نصف شب بیدار میشین، روزها خوابالود هستین، شبا ممکنه بیدار باشید، خوابهای خیلی نافرمی میبینید، ناجوری میبینید از تمامی اتفاقات تلخ زندگیتون رو که همه رو توی عالم رویا میبینید و واقعا روی روحیات شما تاثیر میذاره. یعنی شمایی که نمیتونی خواب خوب داشته باشی، این رو در سری خوابها خیلی برای شما توضیح دادم. اون فاز دلتایی که ما احتیاج داریم بهش برسیم که درمان بشیم، تیمار بشیم، حالمون خوب بشه، به یک آرامش برسیم و شما ممکنه بهش نرسی. و این آشفتگی ذهن و خاطر و ناخودآگاه شما یکی از نشانه هایی هست که شما الان چاکرای تاجیت مسدوده و باید بری به سراغش. با من همراه باش، روشاشو بهت میگم، هیچ نگران نباش، جای خوبی اومدی. مورد چهارم اینه که از همه چیز احساس عدم رضایت دارید و احساس میکنید که این زندگی شما نیست، در حالی که این لایفی که، این جانی که، این جسمی که به شما در حال حاضر داده شده، کلی براش برنامه ریزی شده، هزار موجود رو بررسی کردن تا شما قدم به این دنیا بگذارید. ولی اگه شما بهترین غذا رو هم میل میکنید و شاکر هستید و نه که بگید مثلا خب نگید خدایش، میگید، اینم میگید، ولی راضی نیستید، همیشه توی، به خصوص این روزا توی سوشال میدیاهایی که همه چیز تظاهر و چیزای عجیب غریبه، همش دارید این اینستاگرام رو بالا پایین میکنید و میگید که نگاه کن چه کسایی به چه چیزایی رسیدن و این در حالیه که حتی ممکنه شما تلاش هم بکنید ولی نرسیدی به اون نقطه‌ای که میخوای. این یکی از اون نشانه هایی هست که شما احتیاج داری این چاکرای تاجی رو بازش کنی، مسدوده و تو نمیتونی راه درست رو برای رسیدن به خواستت پیدا کنی. مسئله و نکته پنجم دیگه چیزی هست که کاملا به جسم شما زده. سردردهای مزمنی که حتی شما رفتی MRI، رفتی CT اسکن، رفتی دکتر عصب شناسی، انواع اقسام دکترها رو رفتی، ولی اونا بهت گفتن که هیچ، مغز تو، نرو تو، سیستم عصبی تو، خدا رو 100,000 مرتبه شکر، مشکلی نداره، ولی اونا بهت گفتن ما نمیدونیم چته. یعنی به لحاظ علم پزشکی اونا جوابی برای تو ندارن. سردردهای مزمن هست، مریضی هایی که مربوط به کله میشه، سردرد هست، میتونه منظور چشم درد باشه، یا شما نمیتونی خوب فکر کنی و همش احساس میکنی که رگای پیشونیت داره میزنه بیرون و مغزت داره منفجر میشه. این فشاری که احساسش میکنی و این دردهای عجیب و غریبی که داری، حتی میگرن هم نداری ولی مثلا به شما گفتن حالا شاید یک مشکلی باشه بعداً مشخص بشه. مسئله و مشکل شما این چاکرا هست که گذاشتید همینجوری آکبند اونجا بمونه، در حالی که این همه راه هست که من به شما میخوام توضیح بدم، میتونید اونها رو باز کنید، ولی شما سراغ هیچ کدوم نرفتی. و اینجا که هستی یعنی حداقل یک کوچولو باور داری.
همه چیز در این زندگی که ما توش هستیم انرژی هست و اگر این انرژی رو شما به این چاکرا و به این منفذ وارد نکنی، نمیتونی از این منجلاب و از این مشکلات چه روحی چه جسمی خارج بشی. حالا تا اینجا به شما گفتم که کیا نیاز دارن که این چاکرای تاجی رو روش کار بکنن و تا آخر ویدیو با من باشید تا بهتون بیشتر بگم. حالا بیاید با هم بریم ببینیم که شاید شما این مشکلات رو نداشته باشید، اما جز آدم‌هایی هستید که احساس کردید نکنه الان با حرفایی که به شما زدم، نکنه که الان مثلا چاکرای تاجی من نصفش باز باشه، من مثلا یه مدتی مدیتیت می‌کردم، یه مدتی فرکانس خاصی رو گوش می‌دادم، نکنه که مال من نیمه باز باشه، من باید چیکار کنم؟ خب اینجا مخصوص شما هست. اولین چیزی که میتونه به شما بگه که شما این چاکرای تاجیت داره فعال میشه، داره باز میشه و شما میتونی اون رو به نقطه خوبی برسونی و پاکسازیش کنی، اولین نکته اینه: خیلی به اتفاقها و انرژی های اطراف حساس هستی. از کوچکترین سوسو زدن نور تا کوچکترین زمین لرزه هایی که 2 ریشتر هست 3 ریشتر هست، خیلی از آدم ها اصلا متوجه اونا نمیشن، شما متوجه میشی و انرژی آدم هایی که توی محیط شما قرار میگیرن. حتی الان دور و بر من ممکنه یه انرژی هایی رو احساس کنید. چند نفر شما عزیزان پیام داده بودید و گفتید که توی ویدیو دیدید یک چیزی رو، یک جسمی رو دیدید، یک حاله ای رو دیدید. شما جز همون افراد هستید. شما تغییر فرکانس و انرژی رو متوجه میشید. شما احتیاج به انرژی سنج ندارید، خود شما انرژی سنج هستید. پس شما جز افرادی هستی که میشه گفت یا نیمه باز هست این چاکرای تاجی شما، یا این که الان احتیاج داره روش فوکوس کنی، تمرکز کنی، چون میتونی خیلی سریعتر از بقیه به باز کردنش برسی. دومین مسئله اینه که شما جز آدم‌هایی هستی که درک میکنی، احساس میکنی که میفهمی مثلا دنیای موازی دیگری وجود داره یا مثلا شرایط متافیزیکی وجود داره، ولی نمیتونی به عمقش بری. از همه مهمتر اینه که تا حالا نتونستی یک ارتباط نزدیکی با ماورا داشته باشی. احساس کردی که یه سری مثلا انرژی از کنارت رد میشن، ولی نتونستی به عمق قضیه بری. مثلا نتونستی انرژی ها رو کنترل کنی، نتونستی از اونها استفاده کنی، حتی شاید اونها میخواستن به تو کمک کنن، نتونستی از اون کمک بهره مند بشی. دومین مسئله‌ای که وجود داره هم اینکه شما درک کردی، متوجه شدی که آره حتما یه دنیای دیگری هست، وگرنه این همه اتفاق رو کی میخواد چطوری توضیح بده. شما هم جز افرادی هستی که به عمقش نتونستی بری، خب چون زیاد روش کار نکردی، ولی انگار نیمه باز هست و داره اذیتت میکنه. نمیتونی مثل آدم‌هایی باشی که میگن نه هیچ کدوم از اینا وجود نداره، نمیتونی مثل آدم‌هایی باشی که میگن من کاملا حرف میزنم و ارتباط دارم. اگر دوست داری ارتباط بیشتری داشته باشی، باید روی این چاکرا بیشتر کار کنی. مورد سوم اینه که همونجور که اول ویدیو به شما گفتم، زمانی که این چاکرای تاجی باز باشه، شما احساس یکپارچگی و وحدت و تعادل رو و توازن رو با محیط خودت پیدا میکنی. احساس میکنی در یک زمان در همه مکانها هستی و میتونی همه چیز رو احساس کنی. اگر شما یک تایملاین های خیلی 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 ظریفی همچین احساسی داشتی، احساس کردی که من انگار الان با یه سری آدم کانکت شدم، من انگار این صحنه رو قبلا یه جا دیدم، من میدونستم فلانی اون تصمیم رو میگیره. شما این لحظات کوچولویی از وحدت رو، از این هماهنگی رو تجربه کردی. یعنی این چاکرات میخواد اکتیو بشه، ولی شاید اصلا نمیدونی چطوری، شاید نمیدونی کی باید بهتر روش کار کنی، برای همین الان پای این ویدیو نشستی. مورد چهارم احساس کنجکاوی بی پایان هست. خیلی از شما عزیزان هستید، من توی کامنت ها جواب شما رو که میدم سوال میپرسید، جواب میدم باز سوال میپرسید، جواب میدم باز سوال میپرسید و این یعنی شما تشنه کنجکاوی هستید. نه اینکه بخواید در مورد زندگی شخصی یکی بدونید، البته اینم میتونه جزءش باشه، بلکه دوست دارید هی بیشتر و بیشتر بدونید و یاد بگیرید. شاید برخی از شما دوست دارید یاد بگیرید ولی حوصله مطالعه ندارید. بعضی از شما دوست دارید که یک منبعی باشه، از اون منبع تا بی‌نهایت سوال بپرسید. این کنجکاوی شما، چون گفتم یکی از المان‌هایی که مربوط به، یکی از نشانه‌هایی که مربوط به این چاکرای تاجی هست، اینه که شما میخوای آگاهی داشته باشی و به آگاهی برسی. خب یکی از مسائل دیگه‌ش هم همینه. کنجکاوی و سوالات شما هیچ وقت تموم نمیشه. هر چقدر حتی تو واتساپ چند نفر شما عزیزان هستن، هر چقدر به شما جواب میدیم باز هم سوال دارید. نمیگم چیز بدیه، ولی انگار باید اول این چاکرا رو پاکسازی کنید تا اینکه حرف‌هایی که راهنمایی، که کتبی، که اطلاعاتی که به ذهن شما میخواد وارد بشه به نقطه درستی برسه و ازش استفاده درستی بشه.
مورد پنجم اینه که شما احساس میکنید از دنیای مالی و مادی جدا هستید. دیدید بعضی از آدما میگن که پول و مادیات واقعا برای من مهم نیست، بیشتر معنویات و مسائل روحانی برای من مهمه. اونا واقعا منظورشون همینه، نه که مثلا از این تریپای آهن پرست مخفی باشن که مثلا یه ماشین گرون، یه مثلا وسیله گرون رو ببینن دلشون بخواد داشته باشن. اصلا کاملا احساس میکنید که از مادیات دور هستید. حتی هر از شنگایی پیش خودتون فکر کردید که من مثلا تا سن فلان برسم، اگه نتونم ازدواجی بکنم یا یک یاری داشته باشم، میرم بر خودم وسط جنگل توی روستایی زندگی میکنم. به خاطر اینکه شما کانکت شدن با طبیعت رو، با اون بخش معنویت رو بیشتر یا نیاز دارین یا دوست دارین تا اینکه بخواین توی بخش مادیات باشین. شما مادی زده هستید، شما مال زده هستید و اصلا دوست ندارید این چیزا رو. شاید هیچ نداشته باشید و این حس رو داشته باشید، شاید همه چیز داشته باشید و این حس رو داشته باشید. تفاوتی نمیکنه. احساس این که شما متعلق به این دنیای همش پولکی، آهن پرستی و اینجور مسائل هست، احساس میکنید جزء اون آدما نیستید، به خاطر همین چاکراها هست. مورد ششم اینه که شما مدام با مفهوم تولد، مرگ و زندگی پس از مرگ و تناسخ در یک درگیری خیلی زیادی هستید. خیلی از آدما وقتی مسائلی در مورد مرگ و پس از مرگ رو میشنون، به یک نقطه‌ای که میرسن انگار درونشون هضم میشه و حل میشه و دیگه سوالی ندارن. به خودشون میگن که خب من یک تایمی رو دارم، زمانی رو دارم، باید زندگی کنم، حالا از خودم میراثی رو مثل فرزندی از لگسی رو به جا بذارم و یک نقطه‌ای هم تموم میشه. اما شما آدمی هستید که هنوز نتونستید کنار بیایید. آدمی هستید مستعد، پر از مهارت. همیشه همه به شما گفتن وای من اگه فلان استعداد تو رو داشتم 1000 تا کار میکردم، ولی شما نتونستید. به خاطر اینکه شما هنوز درگیر علت آفرینشتون، نحوه مرگتون و جریان پس از مرگتون هستید. تا زمانی که این مسئله رو، این صورت سوال اصلی رو به یک جواب نرسونید، انگار نمیتونید راه رو ادامه بدید و همش به این مسئله و به این موضوع فکر میکنید. مورد هفتم ادغام شده در همین مورد ششم هست. هدف زندگیتون رو پیدا نکردید. ممکنه که سر کار برید، ممکنه درس بخونید، ممکنه تحصیل کنید، ازدواج کرده باشید، جدا شده باشید، فرزند داشته باشید و خیلی کارها کرده باشید، ولی هنوز هدف زندگیتون رو نمیدونید. نه چیز خوبیه نه چیز بدیه، فقط داره به شما میگه که شما نتونستید آگاهی از محیط رو پیدا کنید. یعنی روی این چاکرای تاجیتون خوب کار نکردید، نتونستید اون رو کامل باز کنید. برای همینه که هدف ندارید. شما اگر که کلا این چاکرای تاجیتون بسته بود، به خودتون میگفتید خب زندگی من ختم به همون تحصیل، ختم به اون ازدواج، ختم به اون طلاق و ختم به همین نقطه است. ولی شما دنبال هدف والاتری هستید که هنوز نتونستید پیداش کنید. خیلی خوب، به بهترین جای ویدیو رسیدیم، اون جایی که راه و روش باز کردن این چاکرای هفتم یعنی تاجی رو بهتر و بیشتر برای شما توضیح میدم. اولین و مهمترین چیزی که در مورد کلاً باز کردن چاکرا، حالا به خصوص تاجی، وجود داره، یک مدیتیشن عمیق هست. دیپ مدیتیشن با مدیتیشن معمولی که شما مثلا روزی چند دقیقه براش وقت میگذارید و اگه حواستون هم پرت باشه مثلا اهمیتی نداره، متفاوت هست. بدونید حین مدیتیت کردن، حین اینکه به خصوص شما از رنگ‌ها و نورهایی که سفید و بنفش هستن، مثل پشت من که نور بنفش هست، اگه از رنگ سفید و بنفش استفاده کنید، خیلی میتونه این مدیتیشن شما رو عمیق‌تر کنه. از طرف دیگری فرکانسی که باید بهش گوش بدید، همین فرکانسی که بیشتر کل ویدیویی که تا اینجا همراه من بودید و شاید بعضی از شما احساس کردید که این ملودی که پشت هست، این نوایی که داره پشت زده میشه، چقدر ملودی دلنشینیه. خب به خاطر اینکه شما آدم‌هایی هستید که داره چاکرای هفتمتون، چاکرای تاجیتون، با این فرکانسی که میخوام بهتون بگم تحریک میشه. فرکانس 963 هرتز میتونه برای باز کردن یا پاکسازی یا اینکه بخواد این چاکرای تاجی شما رو به اون تعادل برسونه بسیار بسیار کمک کننده است. پس این روش و رویه ابتدایی که به شما گفتم مدیتیت هست با رنگ نورهایی که بهتون گفتم و البته این فرکانسی که برای شما منظور شده.
مسئله دوم یوگا هست و بدونید یوگا خودش با مدیتیشن متفاوت هست. بله، یوگا خودش خیلی داستان طول و درازی داره، به خصوص 2 حرکت یوگایی که براتون توضیح میدم و البته این کار رو انجام میدید، این 2 حرکت یوگا میتونه خیلی کمک بکنه به سبک شدن این چاکرای تاجی شما. یه موقع‌هایی هست که خیلی سردرد دارید و شما روی زمین فقط دراز میکشید بدون اینکه یا بالشی یا پتویی یا هیچ چیزی زیر شما نباشه. بدونید شما در اصل دارید یکی از حرکات یوگا رو ناخودآگاه بدون اینکه آگاه باشید انجام میدید و این باعث میشه تمامی فشارهایی که روی این چاکرای آخری هست، تاجی هست، از بین بره. یکی از روش‌های یوگایی که برای شما میگم سیرساسانا هست. سیرساسانا اسمش هست پادشاه تمام حرکات یوگا، یعنی اصلی ترین حرکت و پیشرفته ترین حرکت در یوگا هست. کارهایی که میکنه میتونه این چاکرای تاجی رو تقویتش کنه، جریان خون رسانی به مغز شما رو میتونه بسیار بسیار قوی کنه و کلاً عضله شانه و گردن شما رو قوی تر میکنه. بعضی از آدما هستن که خیلی همیشه گردنشون یا گرفته است یا همیشه گردنشون اذیته. اونا کسایی هستن که حتی با این روش یوگا میتونن خیلی راحت این درد رو، این فشار رو، چون فشار انرژی روی بدنشون هست، رو از این درد و از این فشار خلاص بشن. و حرکتی هست که همونطور که توی تصویر میبینید کاری نیست که شما بخواید همون اول انجامش بدید. خیلی‌ها به خاطر اینکه بدنشون رو گرم نکردن، خیلی به خاطر اینکه ورزش نکردن، خیلی به خاطر اینکه سن و سالشون متفاوت است و کلاً این حرکت اولیه بسیار بسیار احتیاج به تمرین داره، ولی اولین و راحت ترین چیزی هست که میتونه تمامی این فشاری که روی گردن و روی سر شما هست رو کنار بزنه. اما روش دوم یوگایی که وجود داره ساواسانا هست و ساواسانا رو به حالت جسد میشناسیم. این یکی خیلی ساده هست، البته سعی کنید که در اون خوابتون نبره، ولی همون اول که بهتون گفتم به حالتی روی زمین دراز کشیدن که تمام عضلات رو شل کنید، هیچ چیزی بین شما و زمین قرار نگیره. حالا خیلی ها میگن که توی طبیعت بودن برای این حرکت خیلی بهتر هست و راحت میتونید تمام انرژی زمین رو هم بگیرید. این حرکت هم که حالت جسد هست بسیار تاثیرگذار هست، به خصوص برای آروم کردن تمام عضلات پشت شما و البته میتونه بعد از مدتی این چاکرای تاجی شما رو باز کنه. حتی خیلی ها هستن تا زمانی که دراز نکشن اینطور روی زمین، بدون هیچ وسیله دراز نکشن، نمیتونن خوب فکر کنن، نمیتونن خوب تصمیم بگیرن. به طور ناخودآگاه این حرکت رو انتخاب کردن و فهمیدن که میتونه برای بدنشون و برای ذهن شکلگیری فکرهاشون مفید و مثبت باشه. یه چیز دیگه هم هست که زمانی که شما دارید چه این دیپ مدیتیت رو انجام میدید، این مدیتیشن عمیق رو، یا این حرکت یوگا رو انجام میدید، جمله‌ای که به شما میگم یکی از جملات اصلی که برای باز کردن چاکرای تاجی هست استفاده میشه. جملهش اینه که دنیا با من همکاری میکند، نه اینکه شما حتما بخواید با اون همکاری کنید، بلکه دارید این جمله رو میفرستید به سمت انرژی های کائنات برای اینکه دنیا بخواد با شما همکاری کنه. حتما اینو جدی هم بگیرید. این جمله رو تکرار کردن کم کم میبینید که کارهای شما سریعتر انجام میشه، دیگران رو بهتر میفهمید، بقیه شما رو بهتر میفهمن. و البته سنگ هایی که بهتون میگم هم جزء سنگ ها و کریستال هایی هستن که هنگام مراقبه، هنگام مدیتیشن و هنگام یوگا واقعا این سنگ ها میتونن اثرگذاری خوبی داشته باشن. سنگ آمتیست هست، کوارتز هست، سلنیت هست و البته خود الماس هست که بودجه همه ما به اون نمیرسه، ولی بدونید که کوارتز و خود آمتیست خیلی خیلی کم هزینه هست، تو کشور خودمون هم پیدا میشه و خیلی راحت میتونید اون رو تهیه کنید. مسئله بعدی که میتونه به شما برای باز کردن یا پاکسازی، به خصوص پاکسازی این چاکرا کمک کنه، یکی خود موسیقی هست. موسیقی که هم میتونه شامل اون فرکانسی که بهتون گفتم باشه، هم منظور از موسیقی ملودی طبیعت هست، حضور در طبیعت هست که شما از طریق شنیدار و شنوایی باعث میشید که این چاکرای تاجی شما شروع کنه به ارتباط گرفتن، شروع کنه به انرژی فرستادن و بعد انرژی دریافت کردن. هیچ چیزی مثل یک پیاده روی در طبیعت یا حتی نشستن بین درخت هایی که صدای زنده بودن درخت میاد، صدای زنده بودن جریان طبیعت میاد، نمیتونه کمک کننده باشه. نه احتیاج داره چیزی رو
خریداری کنید، نه احتیاج داره که مثلا حرکت سخت یوگایی رو بزنید. این یکی از مهمترین چیزها هست و زمانی که بهتون میگم این روش ها رو، روشی نیست که مثلا شما الان بری یه رو انجام بدی تموم بشه. نه، کسانی هستن که ماها بلکه سالهاست دارن تمرین میکنن و کم کم این چاکرا شروع شده فعال شدن، به خاطر اینکه تونستن پیشگویی کنن، پیش بینی کنن، تونستن خط آینده و رسیدن به هدف رو داشته باشن و دیدید بعضی از آدم‌ها تو سنین خیلی پایینی میتونن به اهداف بزرگی دست پیدا کنن به خاطر اینکه ممارست داشتن. بنابراین اولین چیز اینه که شما باید در این زمینه ممارست و تکرار رو داشته باشید. یکی از مسئله دیگری که خب خیلی ها این رو قبول دارن، خیلی هم قبول ندارن، متون مقدس هست. صرفاً در مورد قرآن و انجیل باهاتون صحبت نمی کنم. یک متن مقدس متنی هست که هزاران نفر، آدم‌های زیادی، میلیون‌ها نفر اون رو انگار براش انرژی میفرستن. به خاطر همین هست که توی خیلی از کشورهای عربی مثلا کلمه انشالله رو که میگن فقط برای این نیست که حالا بگن انشالله ماشالله کردیم که اتفاق بیفته، نه، واقعا از صمیم قلب اون رو استفاده میکنن و به خاطر اینکه خیلی ها از این متون، از این جملات، از این نوشته ها، از این چیزهای نوشته شده استفاده کردن، برای همین هست که اگر شما هم به اونها تکیه کنید، اگر شما هم اون رو مطالعه کنید، میتونه برای شما تاثیرگذار باشه. بعضی از آدم‌ها هستن کتب با ارزش رو یک جور کتاب مقدس میدونن. کتاب‌های بسیار پر انرژی، کتاب‌هایی که میتونن انرژی عالی در زندگیتون ایجاد کنن، میتونن فکر شما رو باز کنن. دیدید مثلا میگن این 100 کتاب رو هر کسی که بخونه یا یک سری کتاب رو اگر کسی مطالعه کنه واقعا ذهنش باز میشه. بدونید یک کتاب مقدس صرفاً یک کتابی نیست که بخواد حالا الهی باشه، پروفت و پیامبر اون رو آورده باشه. نه، چیزی هست که بتونه ذهن و فکر تعداد زیادی از آدم رو باز کنه و اون خودش میشه یک متن مقدس. همونطور که یک کسی بود که به ما پیام میداد، با ما مرتبط بود، میگفت که اون جمله که بخواد باهاش مدیتیت کنه جمله دستنویس مادرش هست قبل از اینکه فوت کنه. روی در یخچال همیشه برای این عزیز یک نوتایی مینوشت. آخرین نوتی که نوشته بود شده بود جمله اصلی که بهش انرژی میداد. در اصل اون متن مقدس خودش رو پیدا کرده بود، باهاش اون رو تکرار میکرد، اون متن رو در دست میگرفت و همون جمله شده بود جایگاهی که میتونست بهش اطمینان کنه. مورد بعدی یا کار بعدی تجسم کردن هست. بله، رویاها چیزی هستن که میتونن ما رو به نقطه بالایی برسونن. همونطور که اگر یک آدمی رو به ذهنش تلقین کنن که محیط سرده، ممکن است سرما یخ بزنه. اگر به ذهن تلقین بشه که وای من مریضم، یه دفعه ممکنه تن طرف کهیر بزنه، واقعا مریض بشه. و همونطور شما هم اگر این تجسم قوی رو به ذهنتون داشته باشید که من الان میخوام این چاکرا رو باز کنم، این میتونه بهتون کمک کنه. ولی در کنارش از انرژی و نور شمع هم استفاده کنید. یعنی در حالی که یک شمعی رو جلوی خودتون در تاریکی اتاقتون، در یک سکوتی، در یک هوای مطبوعی، نه یک هوای آلوده، هوایی که نزدیک به طبیعت باشه، این شمع رو روشن کردید در جایی که هستید، خیلی آروم شروع کنید به اون شمع خیره شدن. چشماتون رو ببندید، تجسم کنید باز شدن این چاکرای تاجی خودتون رو و بعد دوباره چشم رو باز کنید، دوباره به شمع نگاه کنید و این تمرکز شما هست. در اصل این انرژی و نورانی بودن این شمع میتونه به شما کمک کنه که سریعتر به اون تجسم برسید. خیلی از چیزها فقط با تفکر کردن و تجسم کردن هست. اول اگر شما بتونید یک رویایی رو بسازید توی ذهنتون، بعد بهش دست پیدا میکنید. در غیر این صورت به سادگی نمیتونید یه دفعه برید وسط اون رویا بشینید. پس اگر خواسته شما باز شدن این چاکرا هست، این راه هم برای شما وجود داره. و در نهایت راهی که خیلی سخت هست، الان من به شما بگم شما میگید که سخته. چرا سخته؟ چرا سخته؟ سکوت مطلق هست. اگر شما جز آدم‌هایی باشید که کویر رفته باشید یا جایی که هیچ دهی، روستایی یا جایی که بخواد یک انرژی و صدایی رو برسونه نباشه و سکوت مطلق باشه، شما نمیتونید. اولا خیلی اونجا نمیشه ساکت موند، چون کم کم آدم رو خل میکنه، دیوونه میکنه. ولی اگر شما بتونید در مدت 1 سال، هر ماه، هر هفته یک میزانی از سکوت مطلق رو داشته باشید، به خاطر اینکه در سکوت مطلق شما کم کم صدای انرژی خودتون رو، دیدن انرژی خودتون رو میتونید توی دستان خودتون بگیرید. بدونید سکوت مطلق، چیزی که هیچ صدا و نویزی توش نباشه، باعث میشه که این چاکرای تاجی شما باز بشه. به جای اینکه همش انرژی و آگاهی به زور به مغز شما، به این چاکرای شما وارد بشه،
سکوتی هست که باعث میشه این چاکرا خودش بخواد یک موجی رو بده بیرون و کم کم خودش بره برای اینکه ببینه چه خبر هست، چه اطلاعاتی رو باید به دست بیارم، با چه چیزی باید تعادل و توازن رو به دست بیارم. روش‌های دیگری هم وجود داره که برای شما خیلی خلاصه میگم. یکی همون مانترا هست که بهتون گفتم، عزیزی دست نوشته‌ای که مادر خدا بیامرزش قبل از فوت براش گذاشته بود، رو میگفت این مانترای مقدس خودتون رو باید پیدا کنید. یک جمله هم گفتم که دنیا در تعادل با من هست، یعنی اون در تعادل با من هست. این جمله اصلی است. شما میتونید این مانترای خودتون رو، البته معمولا توسط یک استاد پیدا میشه، ولی برخی خودشون میدونن که مانتراشون چیه، چه جمله‌ای هست، چه صداییه، چه آواییه، چه کلمه‌ای و ازش استفاده میکنن و خیلی میتونه روی باز کردن این چاکرای تاجی کمک کننده باشه. چیز بعدی که میتونه کمک کننده باشه تمرینات تنفسی پرانا هست. این تمرینات تنفسی خاص هست و معمولاً پیشنهاد میشه که بدون حضور یک استادی اون رو انجام ندید، به خاطر اینکه ممکنه خودتون رو به نقطه‌ای برسونید که یا تپش قلب خیلی بالایی بگیرید، یا ممکنه که فشار خون شما یک دفعه تغییر کنه، یا خیلی بالا بره یا خیلی پایین بیاد. برای همین هست که بهتر هست برای داشتن این روش تنفسی حتما یک آدمی ناظر باشه، یک آدمی در کنار شما باشه که در این زمینه هم علم و اطلاعاتی رو داشته باشه. یکی از این روش‌های تنفسی کاپالباتی هست که البته شکم رو خیلی سریع تو دادن و بعد از 10 بار این کار رو کردن یا 20 بار این کار رو کردن یک تنفس عمیق کشیدن هست. یکی از اونها اول با یک سوراخ بینی و دیگری با دومی و بعد رها کردن که هست، که همه اونها احتیاج به یک آدمی داره که ناظر باشه. تنهایی اونها رو انجام دادن خیلی به شما پیشنهاد نمیشه. کلا تمرینات تنفسی چه برای چاکرا چه در واقعیت برای قواسی چیزهای خیلی خیلی مهمی هستن. یک آن اگر اکسیژن درستی به یک نقطه بدن به خصوص مغز شما نرسه، ممکنه که پیامدهای بدی داشته باشه. مسئله بعدی باز هم برمیگردیم به همون نور بنفش یا رنگ‌های بنفش. یعنی اینکه شما در حالی که میخواید بخوابید نور بنفشی رو تو اتاقتون روشن کنید و صبح که بیدار میشید میبینید که اصلا ذهن شما بازتره، انگار فشار فکری شما کنار رفته و از وسایلی که رنگ بنفش و سفید دارن استفاده کنید. حالا میتونه بند ساعت شما باشه، میتونه قاب گوشی شما باشه، میتونه دفتر، کیف، وسیله شما باشه که این رنگ بنفش رو مدام به شما بتابونه. دیدن این رنگ بنفش خودش باعث میشه که کم کم این چاکرا شروع کنه تکون خوردن. خیلی از آدم‌هایی که به رنگ یاسی و بنفش علاقمند هستن میبینیم که کلا خیلی خلاقن. خیلی آدم‌هایی هستن که به لحاظ هنری، به لحاظ آرتیستیک خیلی خلاق هستن. خیلی از پروگرامرها، برنامه‌نویسا، طراحا یا نقاش‌ها میتونن که این رنگ رو خیلی دوست داشته باشن و بعد میبینید که بله این باعث شده که چاکرای تاجی اونها هم پاکسازی و باز بشه. مورد بعدی استفاده از نمادهای مقدس هست. نمادهای مقدس میتونن یا مثل گل زندگی باشن یا میتونن جز نمادهایی باشن که حالا از همین خود چاکرای تاجی هم نمادش که الان دارید میبینید میتونید استفاده کنید. کشیدنش هست، پرینت کردن و گذاشتنش توی اتاق هست، یا یه سری مترس هست که آویزون میکنن. اون نماد رو دیدن، بله بدونید نمادها از قدیم الایام در خیلی از دست‌نوشته ها هم که مربوط به انرژی و متافیزیک هست گفته شده که واقعا نمادها اثرگذار هستن. برای همین هست که بعضی از آدم‌ها نمادهای خاصی رو توی حالا تتوی خودشون دارن، توی گردنبند و دستبند خودشون دارن، یا بک‌گراند اصلا موبایل خودشون دارن، چون میدونن قدرت سمبل و نمادها رو. حالا که تا اینجا با من همراه بودید، بیایید به شما بگم که باز کردن این چاکرای تاجی که ممکنه روش‌های خیلی متفاوتی هم داشته باشه و شما ممکنه یکی از اونها رو یا چند تا از اونها رو شنیده باشید، حتی استفاده کرده باشید، حتی چاکرای تاجی نیمه بازی هم داشته باشید، بهتون بگم که اصلاً چه کمکی میتونه در زندگی به شما داشته باشه. اولین اتفاقی که برای شما و زندگیتون میفته اینه که با انرژی‌های کیهانی همسو میشید. هر انرژی و پالس مثبتی رو جذب میکنید و هر پالس منفی رو میتونید از زندگیتون دور کنید. برخی از آدم‌ها هستن که خیلی راحت یک شکست رو میپذیرن، اون رو به عنوان تجربه قبول میکنن و میرن به سمت گام بعدی با تجربه بیشتر، یا هر اتفاق کوچولوی خوبی که رو کره زمین میفته اونها انرژی خوبش رو دریافت میکنن، احساس عشق مطلق رو میگیرن. و بدونید که یکی از روش‌هایی که شما بتونید به سمت سولمیت یا نیمه گم شده یا جفت روحی خودتون برید همین هست که این چاکرای تاجی اول باید باز بشه. تا زمانی که درک نکنید و درک نشید نمیتونید یک نیمه گم شده رو در کنار خودتون داشته باشید. پس خیلی میتونه در این زمینه با این انرژی شما رو همسو کنه.
مورد دوم که در ویدیوی قبلی هم با شما صحبت کردم، یا میتونید رویای صادقه داشته باشید. رویای صادقه خیلی چیز مهمی هست تو دنیایی که ما در اون هستیم، یا لوسید دریم داشته باشید. و اگر شما میخواید جزء افرادی باشید که این لوسید دریم رو، این رویای شفاف رو داشته باشید، چون خیلی از کارها رو آدم‌ها در رویای شفافشون، خیلی از جامپ ها رو، شیفت ها رو، توانایی ها رو و آگاهی رو میتونن در این یا رویای شفاف یا در این رویای صادقه داشته باشن. شما از کارهایی که با باز کردن این چاکرای تاجی میتونید انجام بدید، یکی از این کارها هم همین مسائل خواب هست. مسئله دیگر دریافت الهاماتی به شماست و منظور از الهامات، یه سری آدم ها هستن قبل از اینکه اتفاقی بیفته چه خوب چه بد ازش مطلع میشن. این موضوع با رویای صادقه فرق میکنه. رویای صادقه یک سانحه و حادثه‌ای هست که شما در رویا خیلی ویوید، خیلی رنگی اون رو به صورت تصویری میبینید. الهامات میتونن یه صدایی باشن که میشنوید، یک آگاهی باشن که به شما میرسن، یک چیزی رو متوجه میشید از نکاتی، از اتفاقاتی که بقیه از اون سر در نمیارن. یکی از اینها همین هست. یا اگر شما آدمی هستید که همیشه دوست دارید توی بعد معنوی و روحانی برید و حتی دوست دارید با اساتیدی که شاید الان جسمشون نباشه ولی میدونید در دنیای مراقبه و در لوسید دریم میتونید به اونها برسید، یکی از چیزها این است که از سمت اون آدمهای روحانی برای شما الهامات هست، خبرها هست، آموزه هست و این میتونه شما رو خیلی از بقیه جلوتر بندازه. اصلا دیگه لول زندگی شما در حد لول زندگی آدمای عادی نخواهد بود. مسئله بعدی که خیلی از شما برای ما پیام داده بودید و حداقل گفته بودید یک بار این رو احساس کردید که سر یکی درد میکرده، دستتون رو گذاشتید روی سرش، سردردش خوب شده. دست یک آدمی درد میکرده، دستش رو نوازش کردید و اون درد از بین رفته. قدرت شفابخشی هست. مسئله مهمی که این چاکرای تاجی میتونه ایجاد کنه و همونطور که خیلی از آدم‌هایی که آگاهی و دانش بالایی دارن و مطالعات زیادی دارن، قدرت هیلر بودن و درمانگر بودن رو دارن، بدونید که این چاکرای تاجی اگر خیلی خوب باز بشه و پاکسازی بشه، شما واقعا قدرت شفابخشی رو دارید. شفا دادن هست، التیام پیدا کردن برای آدم‌ها هست و درمانگر بودن هست. این درمان نه فقط برای جسم شما، برای روح شما، برای زندگی شما هست. یعنی اگر دستی به سر و روی زندگی شما بکشه، چیزی رو برای شما تهیه کنه یا یک نسخه، یک دستنویسی رو به شما بده یا شما خودت این آدم باشی، زندگی دیگران رو میتونی تغییر بدی. موضوع بعدی حل شدن همه مشکلاتی بود که به شما گفتم. مشکل خواب هست، برطرف میشه، مشکل تمرکز هست، برطرف میشه و حافظه بسیار خوب تصویری که خواهید داشت. ممکنه که شما جز آدمایی باشید که همش میگید فلان چیزو یادم، نوک زبونم. حالا اگه این چاکرای تاجی خوب باز شده باشه و پاکسازی شده باشه، دیگه این نوک زبونم مثل یک آرشیو هست که شما خیلی راحت دست میکنید توش، باز میکنید و به یاد میارید. به خاطر آوردن هست، نه تنها به خاطر آوردن اتفاقات این زندگی، بلکه اگر خیلی عمیقاً روی این چاکرای تاجی کار کنید، اتفاقات زندگی گذشته و مهارت‌ها و یا حتی اگر چیزی رو، زبانی رو بلد بودید در زندگی‌های قبلی، تناسخ‌های قبلی، اون رو میتونید به خاطر بیارید. پس خوب تمرکز کردن و خوب از حافظه استفاده کردن هست. و مورد پایانی، اولا رسیدن به یک آرامش مطلق هست. خیلی ها هستن صرفاً و فقط به دنبال آرامش هستن و به خاطر عدم آرامش مریضی دارن، استرس دارن، تیک‌های عصبی دارن، کارهای عجیب غریب میکنن، به خودکشی و به مشکلاتی که برای زندگی هست بیش از حد فکر میکنن، در حالی که با این چاکرای تاجی که اگر باز باشه، شما نه تنها از اون افکار میایید بیرون، بلکه میتونید تمامی این استرس ها رو کنار بزنید، به عمقی از یک آرامش برسید که این آرامش خودش میشه کل زندگی شما. انسان در آرامش نه تنها خیلی خلاق هست، بلکه راه حل پیدا میکنه، میدونه دقیقاً چه راهی برای انتخاب کنه، بدون اینکه دیگرانی رو دخالت بده یا دیگران بخوان مدام اذیتش کنن. و از همه مهمتر اینه که شما رازهای بزرگ حضورتون رو، آفرینشتون رو و ارتباطاتتون رو با بقیه میفهمید. یعنی شما میفهمید که یه آدمی چرا در زندگیتون قرار گرفته، هدف خود شما از زندگی چی هست و اصلاً قرار هست در این یا زندگی که دارید یا خلقی که برای شما اتفاق افتاده چه کارهایی انجام بدید. پیدا کردن رسالت درونی شما در این چاکرای تاجی خواهد بود.
حالا بیاید یک سری نکته‌ای رو بگم که به شما میتونه کمک کننده باشه. اول از همه اگر خیلی هیجان زده هستید که همین الان که این ویدیو رو دیدید بعدش برید به سراغ پاکسازی این چاکرای تاجی، برای خودتون برنامه‌ای بنویسید برای یا حالا مدیتیشن یا اون مسئله شمع و اون نورها، بدونید که زمانهایی که اتفاقهای جالبی در صور فلکی و اتفاقهای کیهانی میفته، اون موقع انرژی ها قوی تر هستن. اون موقع سریعتر و راحتتر میتونید چاکرا رو باز کنید، به خصوص چاکرای چشم سوم و این چاکرای تاجی رو. و اگر مثلا ماه گرفتگی هست یا مثلا فول مونی هست که میتونه ماه خیلی نزدیکی باشه، از اون ماهای خونین باشه، ماه آبی باشه، هر ماه گرفتگی بزرگی که باشه یا خورشید گرفتگی بزرگی که باشه، هر اتفاقی در صور فلکی که انرژی خیلی زیادی کائنات میتونن داشته باشن، به شما کمک میکنه راحت‌تر بتونید این چاکرای تاجیتون رو باز کنید یا اینکه پاکسازی کنید. انرژی ها خیلی قوی تر هستن، پس تاثیرگذاری کارهای شما خیلی در این زمان میتونه قوی تر باشه. مسئله دو اینه که شما اگر از این چاکرای تاجیتون خوب استفاده کنید، میتونید به اون موجودات برتری که در ویدیوهای قبلی هم باهاتون حرف زدم، حالا یا میتونه یک همزاد مراقبی باشه، یا میتونه گاردین انجل و فرشته مراقبی باشه، میتونه برای شما نسل قدیمی باشه که میخوان با شما ارتباط بگیرن، اگر در لاین جادوگرها باشید که در ویدیوهای جادوگر برای شما گفتم. پس بدونید شما با این چاکرای تاجی میتونید با اونها ارتباط بگیرید، چون به لحاظ معنوی این دید رو برای خودتون، این راه رو باز کردید که بتونن با شما کانکت بشن. موضوع بعدی اینه که شما میتونید برای اطلاع از دنیاهای موازی و جامپ زدن ها و شیفتینگ ها از این چاکرای تاجی استفاده کنید، به طوری که گم نشید توی شیفتینگتون، به خاطر اینکه آگاه هستید چه راهی رو برید، از کدوم درب وارد بشید و از کدوم درب برگردید که راحت بتونید شیفت موفقی داشته باشید، که البته در خصوص این موضوع در ویدیوی شیفتینگ برای شما اطلاعات زیادی رو گفته بودم. و در نهایت این هست که شما میتونید روح ابدی رو داشته باشید یا روح ابدی رو پیدا کنید. روح ابدی داشتن مثل این هست که شما ممکنه چندین و چند تناسخ داشته باشید، اما هر بار فراموش میکنید که روح شما در چه بدنی بوده، در چه کالبدی و در کجا بوده. اما اگر چاکرای تاجیتون رو باز نگه دارید و پاکسازی کنید، بعد از اینکه این کالبد رو از دست دادید، در کالبد بعدی به خاطر دارید و باز پاکسازی میکنید و بعد برای تناسخ‌های بعدی هم آگاهی دارید. یا شما میتونید روح ابدی که قرار هست هم مسیر شما مثل یک جفت روحی باشه رو خیلی خیلی سریع بهش برسید، تو سن کم یا تو مدت زمان کوتاهی، اگر این چاکرا پاکسازی و باز شده باشه. و البته موضوع دیگری هم هست که اونهایی که موسیقی رو بهش علاقه دارن، طراحی، نقاشی یا چیزهایی که مربوط به هنرهای بصری میشن و بهش علاقمند هستید، بدونید حتما برای اینکه نمبر 1 باشید، نفر اول در این زمینه باشید، اول باید چاکرای تاجی خودتون رو پاکسازی کنید. حالا به نظر شما واقعا با یک پاکسازی یا با انجام دادن کارهایی که بهتون گفتم، شما میتونید دریچه‌ای رو از آگاهی جدیدی برای خودتون باز کنید؟ یعنی میتونید برتر از بقیه باشید، میتونید پیشگویی کنید، میتونید از دنیای موازی خبردار بشید. اگر اینطور نیست، چرا خیلی ها که چاکرای تاجی خودشون رو باز کردن، حتی بدون استفاده از چشم سومشون تونستن آینده رو ببینن؟ این همه آدم هستن که پردیکت و یا پیشگویی های بزرگی دارن و تونستن آینده رو حتی بنویسن. خیلی از کتبی در این زمینه هست و خیلی آدم‌های بزرگی هستن. پس چطور اونها میگن که این چاکرای تاجی اینقدر کمک کننده است؟ تصمیم در نهایت با خود شما هست، ولی همونطور که میدونید همه چیز انرژی هست. از انرژی هاتون خوب مراقبت کنید.